من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قبلا خواندیم که سوره مائده بر دو بخش هست. در بخش اولش نفی شرک فعلی هست و در بخش دومش نفی شرک اعتقادی یا شرک فی التصرف. در بخش اول بیان تحریمات الله، تحریمات غیر الله، نذورات الله، نذورات غیر الله. اون مسائل بود ما جعل الله من بحیرة ولا صائبة ولا وسیله. و بخش دومش که نفی شرک اعتقادی بود، قدرت تصرف نفی شده بود از غیر خدای عزوجل. یکی از مخلوقات خدا و از بندگان خدا که مورد توجه مردم بود و مردم او را عبادت می کردند سیدنا عیسی علیه السلام بود. و نه تنها سیدنا عیسی علیه السلام بلکه بسیاری از انبیاء خدا مردم اونها را پرستش می کردند. اما یکی سیدنا عیسی بود. در این بخش پایانی الله عزوجل آنچه که متعلق به سیدنا عیسی هست، عبدیت ایشان، پیغمبری ایشان و اینکه معجزاتی که به دست ایشون ظاهر شد و آشکار شد همه به دستور الله، به اذن الله صادر شد.
این نکته را بیان می‌فرماید. خب من قبلا خدمت شما عرض کردم که دلیل الوهیت یا شرایط الوهیت چند تا صفت هستند؟ 2 تا. یکی چیه؟ تصرف، یعنی کسی که قدرت داشته باشه بتونه در این عالم بالا پایین بکنه، به کسی اولاد بده، به کسی نده، کسی را موت بده، کسی را حیات بده، به کسی رزق بده، به کسی را نده، اینها هستند. و دوم علم. ویژگی دوم چی هست؟ علم، یعنی کسی میتونه معبود باشد که از احوال عابدین خودش خبر داشته باشه، کسانی که او را میخوانند، فریاد میزنند، فریادشون را بشنود و از اونها اطلاع داشته باشد. خداوند هم نسبت به رسول این هر دو ویژگی را نفی میکنه. پیغمبران هم علم غیب نداشتند و هم قدرتی نداشتند و هم نسبت به عیسی علیه السلام. شما ملاحظه بفرمایید این هر دو نکته چی میشه؟ منفی میشه. لذا وقتی که هم مدبر و متصرف نبودند، هم عیسی هم انبیا و هم عالم الغیب نبودند، یک نکته و نتیجه به دست میاد. پس اله و معبود هم نبودند، پیغمبران خدا بودند. الله می فرماید یوم یجمع الله الرسل، روزی که جمع می فرماید، گرد هم می آورد الله عزوجل رسول را، فیقول ماذا اجبتم، میگوید چه پاسخی داده شدید؟ به شما از سوی ملت چه پاسخی داده شد؟ قالوا لا علم لنا، لا علم لنا، ما علمش را نداریم. چطور علمش را ندارد؟ مگر اینها امتهای خودشون را ندیدند، نشنیدند؟ هر پیغمبری با ملت خودش، با امت خودش مواجه بوده. پس لا علم لنا یعنی چه؟ لا علم لنا معنیش اینه که بعد از وفات خودمون خبر نداریم. اون چی که در زمان ما و در حیات ما اتفاق افتاد ما از اون خبر داریم، شما ذات اقدس هم خبر داریم، اما بعد از آن ما نمیدانیم چه شد. امام رازی نوشته لا علم لنا الا ان علمنا جوابهم لنا وقت حیاتنا. لا علم لنا الا ان علمنا جوابهم وقت حیاتنا، جوابشان را تا زمانی که ما زنده بودیم دریافت کردیم. ولا نعلم ما کان منهم بعد وفاتنا، ولا نعلم ما کان منهم بعد وفاتنا. تفسیر کبیر. تفسیر این آیه این است که انبیا میگن بار اله بعد از وفات ما، بعد از گذشت ما، بعد از رفتن ما خبر نداریم چی شد. از احوال بندگان، از احوال امت خبر نداریم. لذا لا علم لنا انك انت علام الغیوب، بدون شک ای ذات تو هستی فقط علام الغیوب، داننده تمام غیب ها، تمام مغیبات را فقط و فقط تو میدانی، کسی دیگه نمیدانست. اذ قال الله یا عیسی ابن مریم اذکر، الله تعالی زمانی که گفت، الان نفی الوهیت از انبیا و رسول شد، اینجا نفی الوهیت از عیسی میشه. بالخصوص عیسی. چرا از بین پیغمبران عیسی انتخاب شد؟ چون عرض کردم از میان همه پیغمبران پیغمبری که بیشتر مورد عبادت قرار گرفت عیسی بود. لذا خداوند اینجا بر نفی الوهیت عیسی دلائل ذکر می‌فرماید، تأکید می‌فرماید. ببینید پس مشرکان فقط بت‌ها را عبادت نمی‌کردند اونطوری که بعضی میگویند،
مشرکان انبیا را عبادت می کردند، اولیاء را عبادت می کردند، فرشتگان را عبادت می کردند، جنات را عبادت می کردند. کسی بیاد بگه که فرق ما با اونها خیلی زیاده، اونها از بتها می خواستند، ما از بندگان مقرب خدا می خواهیم. یعنی چه؟ اونها هم از بندگان مقرب می خواستند. ببینید اذ قال الله یا عیسی ابن مریم اذکر، زمانی که فرمود الله عزوجل ای عیسی ابن مریم اذکر نعمتی. ببین هیچ جا عیسی بدون ابن مریم نیست، هر جا خداوند نام عیسی رو میگه که و اذ قال الله یا عیسی ابن مریم، ای عیسی ابن مریم، هر جا عیسی ابن مریم هست. چرا بقیه پیغمبران نیستند؟ موسی ابن عمران، محمد ابن عبدالله، این مسائل نیست، چون که درباره عیسی گفته شد که عیسی ابن الله، لذا عیسی ابن مریم الله میفرماید در مقابل او هست. اذکر نعمتی علیک، یاد کن نعمت من را بر خودت، و علی والدتک، بر والدیت، بر مادرت، اذ ایدتک بروح القدس، زمانی که من تو را تایید کردم، من تو را تقویت کردم با روح القدس، با جبرائیل امین. ببین جبرائیل امین ایدتک، پس عیسی محتاج هست، خدا او را تقویت می کند، خدا او را یاری می رساند به وسیله جبرائیل امین. اذ ایدتک بروح القدس، این نعمت اول. قبلا این را تفسیر کرده بودم که روح القدس معنیش اینه که جبرائیل امین هر جا همراه بود. تازه وقتی که نفخنا فیه من روحنا در گریبان مریم، اون به وسیله روح القدس شد. بعد از اون که خداوند عیسی را به دنیا آورد، هم روح القدس هر جا همراهی میکرد، از هر خطری، از هر گزندی محافظش بود، تا که تبلیغ کرد، پیامبر شد، هر جا همراه بود، و آخرین لحظاتی که از این دنیا رفع شد و به سماوات برده شد، هم روح القدس همراه بود. تکلم الناس فی المهد و کهلا، الله می فرماید کلام می کردی با مردم در گهواره و کهلا، پیری، در گهواره و پیری. ببینید در گهواره، اینجا سوال عزیزمان هم همینه که در گهواره و پیری که صحبت میکرد معنیش چیه؟ در گهواره هم معجزه عیسی علیه السلام بود، چون که بچه ها در گهواره صحبت نمی کنند. اما وقتی که مریم را اتهام زدند، عیسی علیه السلام گفت که من انی عبدالله آتانی الكتاب و جعلنی نبیا و جعلنی مبارکا اینما کنت الى آخره. لذا به مردم گفت که من بنده خدا هستم و من آیتی از آیات الله عزوجل هستم، مادرم را تهمت نزنید. این معنای صحبت کردن در گهواره بود، خارق العاده بود. اما و کهلا، در پیری صحبت کردن چه کمالی هست؟ هر پیرمردی صحبت میکنه، هر انسانی که پیر بشه صحبت میکنه. قبلا هم خدمت شما عرض کردم، کهل میگویند زمانی را و سنی را که تمام موهای بدن انسان سفید بشه. تمام موهای بدن انسان چی بشه؟ سفید بشه، یعنی سر انسان، ریش انسان، محاسن انسان وقتی که کاملا سفید بشه، کهل این سن را میگویند. پس این اشاره به نکته‌ای هست که قبلا هم خدمت شما عرض کردم، عباراتی از مفسرین، از علما برایتان قرائت کردم که این اشاره به این هست که عیسی علیه السلام، چون که نزول عیسی در جوانی بود، در 33 سالگی بود، عرض کنم رفع عیسی، اشاره به نزول عیسی است که عیسی علیه السلام دوباره برمیگردد و در میان مردم زندگی میکند و آخر پیر میشه. و کهلا، چون سخن پیری عیسی را هیچ که ندید،
او هم انجام میگیرد. و کهلا، بله. و اذا علمتک الکتاب والحکمت والتورات والانجیل، نعمت سوم، ای عیسی یاد کن نعمت من را که بر تو ارزانی داشتم تو را با نعمت علم، دانش، تعلیم، آموزش، علم کتاب و سنت. این هم اشاره به نزول عیسی هست. منظور از کتاب انجیل نیست، منظور از کتاب قرآن هست. والحکمه منظور سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم، احادیث نبوی علی صاحبها الفتحی است. به چه دلیل؟ چونکه والتورات والانجیل، تورات و انجیل بیان شده. اون زمانی که عیسی علیه السلام بود، اون زمان کتاب نازل نشده بود. پس این دلیل دوم هست بر اینکه عیسی علیه السلام نزول خواهند کرد و خداوند عزوجل به ایشون علم کتاب و علم سنت میده و ایشون بعد از اون همونطور که میثاق تمام انبیا هست، و اذ اخذ الله میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمه ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال اقررتم واخذتم على ذلكم اسري قالوا اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين. لذا الله این میثاق را از انبیا گرفته، بر اساس اون میثاق عیسی می آید و این دین را و اهداف این دین را به پیش می برد. علمتک الکتاب والحکمه اشاره به این هست، چون که بعد از اون تورات و انجیل آمده. نعمت چهارم معجزه. و اذ تخلق من الطین کهیئت الطیر، وقتی که درست میکردی از گل مثل هیئت پرنده، به اذنی، به اذن من، به توفیق من، به اذن من، فتنفخ فیها فتکون طیرا باذنی. اونجا نفخ میکردی، دم میکردی، پف میکردی، فتکون طیرا باذنی، اون گل، اون مجسمه پرنده میشد به اذن من. عنایت داشته باشید، من در مقدمه و مسئله اله عرض کردم که اهل خرافات از معجزات انبیا دلیل میگیرن بر اینکه انبیا قدرت دارند، ما فوق الاسباب. انبیا می توانند به حاجات ما رسیدگی بکنند، به مشکلات ما رسیدگی بکنند. وقتی که پیغمبر با یک اشاره اش ماه را دو نصف می کند، اون پیغمبر نمیتونه به من رزق و روزی بده. وقتی که عیسی مرده ها را زنده می کند، نمیتونه مرا علاج بکند، مرا شفا بده. وقتی که مریضی های لا علاج را مثل نابینایان خوب می کند، نمیتواند این مریضی معمولی من را که سرطان هست دور بکند. لذا اینها استدلال هایشون از چی هست؟ از معجزات. معجزاتی که در احادیث آمده نسبت به رسول الله، در آیات آمده نسبت به پیغمبران، نسبت به عیسی، از اینجا استدلال میگیرند. اما قربان الله که خدای عزوجل دفع دخل مقدر کرده، به تعبیر شما طلبه ها دفع دخل مقدر فرموده، الله تعالی پیشا پیش پاسخ داده، جواب داده. من عرض کردم در جواب این اشکال که معجزه به دست پیغمبر ظاهر میشه، اما اختیارش به پیغمبر نیست. اختیارش به دست پیغمبر نیست. پیغمبری که میخواهد معجزه ای را ظاهر بکند، التجا میکند، تضرع میکند. خدایا این قوم خواسته که از این سنگ شتری بیاد بیرون، پروردگارا شتری بیاد، شاید ایمان بیاورند. خدا میگه ایمان نمیآورد، میگه بار اله شاید. اینقدر دعا میکنه، تضرع میکنه تا آخر خداوند معجزه را خود پیغمبر نمیتونه ظاهر بکنه، تا آخر خداوند اجابت میکنه. الان میخوانیم انشاءالله عیسی دعا میکنه، خدایا معجزه میخوام، یک سفره مائده‌ای که از آسمان نازل بشه. خدا میگه عیسی اینها ایمان نمیآورند، ایمان نیاورند عذاب میدم. عیسی میگه پروردگار نازل بفرما، اللهم انزل علینا مائدة من السماء. پس ببینید هر چی که معجزه پیغمبر ظاهر میکند، ظاهرش میکند، اما فاعل حقیقی، مؤثر حقیقی کیه؟ الله است. اینجا هم الله بعد از هر معجزه میگه به اذنی،
در جای دیگه میخوانیم به اذن الله. معنیش چیه؟ معنیش اینه که این به توفیق من الله است، به اذن من الله است. توی پیغمبر از خودت نمیتونی کاری بکنی. پس وقتی که پیغمبر در معجزه خودش قدرتی ندارد، توانی ندارد، لذا از این قدرت ما فوق الاسباب پیغمبر ثابت نمیشه که بیایم پیغمبر را در حاجاتمان بطلبیم. الله می فرماید و اذ تخلق من الطین، زمانی که شما از طین، از گل پیدا می کردید، که هیئت الطیر، مثل هیئت پرنده، مجسمه پرنده، به اذنی، اونم به اذن من، با توفیق من الله. فتنفخ فیها، شما نفخ می کردید در آن، دم می کردید به اصطلاح آن را. فتکون طیرا باذنی، آن پرنده می شد هم بازم به اذن من، با اجازه من، با توفیق من. و تبرئ الاکمه والابرص باذنی، شما تندرست می کردید اون انسانی را که نابینا بود، نابینایی مادرزادی داشت. والابرص، اون انسانی که مریضی برص داشت، پیس داشت، به اذنی، به اذن من، به اجازه من. و اذ تخرج الموتى باذنی، وقتی که شما بیرون می کردید مردگان را از قبرها به اذن من. همه اینها معجزه عیسی بود، اما اذن الله بود، فاعل حقیقی الله بود. چرا انسان اون فاعل حقیقی را فریاد نزند؟ اونی که قدرت ما فوق الاسباب دارد، هر کاری را انجام می دهد. الله می فرماید حتی توی عیسی نمی توانستی از خود دفاع بکنی. عیسی قدرتی نداشت، عیسی در خطر بود، در خطر مرگ بود، در خطر اعدام بود. الله می فرماید کففتو، من خدا کفایت تو کردم، من خدا جلوگیری کردم بنی اسرائیل را. و اذ کففت بنی اسرائیل، نعمت پنجم محافظت عیسی. و اذ کففت بنی اسرائیل، زمانی که من باز داشتم بنی اسرائیل را، عنک، از قتل تو. عنک یعنی چه؟ از قتل تو. اذ جئتهم بالبینات، زمانی که شما با بینات پیش آنان آمدید. فقال الذين كفروا، عناد بنی اسرائیل گفتند، کسانی که کفر کردند، منهم از آنان، ان هذا الا سحر مبین، نیست این معجزه، این بینه، مگر جادوی آشکار. اونها بهش جادوگر می گفتند، افراط اونها و افراط این افراطگراها، اینها بهش خدا میگند. یک گروه جادوگر، یک گروه، ولی معتدل مسلمان هست، مسلمانان هست، نه جادوگره، نه خدای، نه الوهیت داره، بلکه عبدالله و رسوله هست، رسول الله و فرستاده الله هست. و اذ اوحیت الى الحواریین، زمانی که من وحی فرستادم به سوی حواریین. در انجیل به وسیله شما بنویسید. در انجیل، خب حواریین پیغمبر نبودن که خدا به اونها وحی کند، یعنی به اونها دستور داد به وسیله عیسی در انجیل. و اذ اوحیت الى الحواریین، زمانی که من وحی کردم به سوی حواریها، ان آمنوا بی و برسولی، ایمان بیاورید به من، به یگانگی من و به رسول من عیسی. قالوا آمنا واشهد باننا مسلمون، بار اله ما ایمان آوردیم و گواه باش که ما مطیعیم، ما منقاد و فرمان برداریم. مسلم یعنی تسلیم شونده در مقابل دستور الله. اما اینجا قصه نزول مائده هست. الله تعالی می فرماید اذ قال الحواریون، حواریها هم
معجزه که مطلوبه اونهاست خواستند، آیت مقترحه، آیت مطلوبه. چی گفتند؟ یا عیسی ابن مریم، عیسی ابن مریم، هل یستطیع ربک، آیا پروردگار تو میتواند ان ینزل علینا مائدة من السماء، اینکه فرود بفرستد، اینکه نازل بکند بر ما سفره از آسمان. آیا پروردگار میتوند سفره از آسمان بفرستد؟ قال اتقوا الله، جواب عیسی از خدا بترسید، بدون نیاز چیزی نخواهید. ان کنتم مؤمنین، اگر شما ایمان به خدا دارید از خدا بترسید، مطالبه نکنید، نیازی نیست سفره بخواهیم. قالوا نريد ان نأكل منها، مصلحت اول، ما میخواهیم از سفره الهی بهره‌مند بشیم، بخوریم. دوم و تطمئن قلوبنا، دل ما اطمینان قلب حاصل بکنیم، ما دل ما مطمئن بشه. سوم و نعلم ان قد صدقتنا، و ما باور بکنیم، یقین بکنیم که شما با ما از راست گفتید، صادق بودید در ادعای رسالت. و نکون علیها من الشاهدین، بر آن ما از شاهدین باشیم، گواهی بدیم و هر جا به رسالت شما. عیسی علیه السلام وقتی که اصرار را دید از طرفی، نه عیسی، همه پیغمبران حریصند بر ایمان قوم، عیسی احساس کرد که ایمان می آورند، التجا کرد، التجای عیسوی بنویسید. قال عیسی ابن مریم اللهم ربنا، گفت عیسی ابن مریم اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء. ببین از کی میخواهد؟ از الله، از الله میخواهد، معجزه میخواهد. معجزه پس به دست الله هست، به دست پیغمبر نیست. اللهم ربنا بار اله رب ما انزل علينا مائدة من السماء، بر ما مائده سفره از آسمان فرو فرست. تكون لنا عيدا لأولنا و آخرنا، نعمت خاص تو هست. تكون لنا، برای ما باشد، عیدا خوشحالی، لأولنا، برای اول ما، به اعتبار حصول برکت، تا ما از او برکات حاصل کنیم. و آخرنا، و آخر ما یعنی بعدی ها از نسل ما که میآیند، برای اونها هم باعث خوشی باشد که اسلاف ما چنین نعمتی به اونها داده شد. لذا و آیتا منک، و آیهی هست، نشانی هست بر نبوت من. ورزقنا و انت خیر الرازقین، سوم آیه. چهارم رزقی برای ما، پروردگار بهترین رازق تو هستی، ما این رزق را از تو میخواهیم. الله تعالی اجابت فرمود، اما به شرط شیء، شرط اینه که عیسی این سفره میاد، این معجزه ظاهر میشه، اما هر کسی که ایمان نیاورد بعد از این و هنوز کفر به کفر ادامه داد، چنان عذابی مسلط بشه که هیچ یک از عالمیان اون عذاب را ندیده. قال الله انی منزلها علیکم، خداوند فرمود من او را نازل میکنم بر شما. فمن یکفر بعد منکم، هر کسی که کفر بکنه بعد از این از شما، فانی اعذبه عذابا، به درستی من خدا عذاب میدم او را چنان عذابی که لا اعذبه احدا من العالمین، اون عذاب را نمیدهم به هیچ کس از جهانیان. بعضی از مفسران معتقدند که وقتی که این آیه نازل شد، حواریین عقب نشینی کردند، گفتند که نه، نمونه داشتند از انبیاء گذشته، گفتند ای عیسی نمیخواهیم، فردا کسی باور نمی کند، اون وقت خداوند عزوجل همه ما را عذاب میده. لذا انصراف دادند،
مائده هم نازل نشد. برخی از مفسران بر این باور هستند. اما برخی دیگر که این قول دوم بنابر گفته علامه قرطبی قول جمهور است، معتقدند که نه، اونها گفتن باشه ما ایمان می آوریم، تقاضای مائده کردند، بر تقاضای خودشون اصرار کردند، عقب نشینی نکردند. خدای عزوجل مائده را نازل فرمود. مائده را که نازل فرمود، اینها از علاوه از اینکه از نعمتهای مائده اینها برداشتند و ذخیره کردند برای خودشان، بلکه اینها کفر هم کردند، قبول هم نکردند، شک و تردید ظاهر کردند. خداوند اونها را عذاب داد. عذابشون چی بود؟ تبدیلشون کرد به خنزیر، به خوک. در قرآن مجید هست که وجعل منهم القردة والخنازیر وعبد الطاغوت. از بنی اسرائیل خداوند هم قرده ساخت، هم خنزیر ساخت، هم عبده طاغوت ساخت. پس اینها خنزیر شدند. کجا شدند؟ کی شدند؟ زمانی که مائده نازل شد و مائده را کفر کردند، اونها خنزیر شدند. چنانچه قرطبی میگه واختلف العلماء فی المائده، علما در رابطه با نزول مائده و سفره اختلاف دارند. هل نزلت ام لا، آیا این مائده نازل شد یا نه؟ فالذی علیه الجمهور و هو الحق نزولها. قرطبی میگه آن نظری که جمهور بر آن هستند و حق هم همینه که مائده نازل شد. مائده نازل شد، اما بلای جانی شد برای بنی اسرائیلی که تکذیب کردند. والله اعلم. خب و اذ قال الله یا عیسی ابن مریم، این اعاده لبعد العهد است. از یک رکوع قبل شما خواندید اذ قال الله یا عیسی ابن مریم. خدا اصل میخواست این جمله را بگه، اما در میان نعمتهایی که بر عیسی علیه السلام انعام فرموده بود اونها را یاد کرد. عیسی ما تو را پیدا کردیم، تو را حفاظت کردیم، به تو معجزات دادیم، به تو مائده دادیم، به تو خیر و برکت دادیم. اما هدف این نعمت و این ذکر نعمت چیه؟ دوباره الله تعالی اعاده می فرماید. اعاده لبعد العهد بنویسید. و اذ قال الله یا عیسی ابن مریم، زمانی که الله عزوجل فرمود ای عیسی ابن مریم انت قلت للناس، آیا تو گفتی برای مردم اتخذونی و امی الهین من دون الله، ای مردم مرا بگیرید و مادر مرا بگیرید، الهین، دوتا اله، دوتا معبود، من و مادرم، من دون الله، بغیر از الله. شما گفتید. عیسی علیه السلام چی میگه؟ قال سبحانک. این بخش اول جواب هست. سبحانک، اولا خدایا تو از شریک پاکی. سبحانک معنی اینه که الهی در کنار تو باشد، الهی غیر از تو باشد و او هم عبادت بشه. بار اله تو پاکی، سبحانک. دوم، بخش دوم، ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، سزاوار من نیست، مناسب من نیست، ان اقول، اینکه بگویم، ما لیس لی بحق، آنچه که برای من حق نیست. حق من نیست، حق من عبدیت است نه الوهیت. من بنده ام نه خدا نه معبود. چرا من چنین بگم خدایا؟ سزاوار من نیست. سوم، ان کنت قلته، بخش سوم جواب، ان کنت قلته، اگر من گفته بودم آن جمله را، فقد علمته، بار اله تو عالم هستی، عالم الغیب هستی، تو که میدانی. علمته دلیلش چیه؟ تعلم ما فی نفسی، بنویسید دلیل ما قبل. دلیل
بخش سوم، تعلم ما فی نفسی، ای خدا تو میدانی آنچه که در درون من است، ولا اعلم ما فی نفسک، من نمیدانم آنچه که در وجود تو هست، در ذات تو هست. من از شما علم ندارم، شما علم دارید نسبت به من. ببینید عیسی که شما ادعای الوهیت دارید ای مسیحیان، در گذشته ثابت شد که قدرتی هم نداشت، هر چی بود به اذن الله، پس مدبر و متصرف نبود. اینجا میخوانیم ولا اعلم ما فی نفسک، من علم هم ندارم، پس عالم الغیب هم نیست، مدبر و متصرف هم نیست، پس اله هم نیست. لذا عیسی اقرار میکنه، میگه انک انت علام الغیوب. انک انت چی شده؟ تکرار شده. این انت که تکرار شده دلیل چی هست؟ حصر است. علام الغیوب، فقط و فقط تو هستی، من نیستم. جواب چهارم، ما قلت لهم الا ما امرتنی به، من نگفتم بار الها برای آنان مگر آنچه که تو مرا امر کردی به آن. بهی، تشریح بهی، تفصیل بهی، به چه چیزی امر کرده بود؟ ان اعبدوا الله، اینکه الله را عبادت کنید، ربی و ربکم، اون اللهی که پروردگار من هست و پروردگار شماست، اون الله را عبادت کنید. لذا عیسی میگه پروردگارا، من که این رسالت را انجام دادم، این پیام را به مردم رسانیدم، اما اینکه مردم چه کردند من خبر ندارم. و کنت علیهم شهیدا، بخش پنجم، و کنت علیهم شهیدا، من در میان آنها حاضر بودم، مطلع بودم، ما دمت فیهم، تا زمانی که در میانشان بودم، تا زمانی که در میانشان بودم. فلما توفیتنی، وقتی که توفی دادی مرا، توفی ببینید برای عیسی استفاده شده، اونجا هم بود یا عیسی انی متوفیک، التوفی اخذ الشیء وافیا، ای روح مع الجسد. فلما توفیتنی، زمانی که مرا بردی به پیش خودت، کنت انت الرقیب علیهم، بودی فقط تو محافظ بر آنان، فقط نگهبان تو بودی. و انت علی کل شیء شهید، شما بر هر چیز گواه هستید، من گواه نیستم، من خبر ندارم. عیسی اظهار لا علمی می کند. این پیغمبر خدا با این عظمت، با این جلال، با این معجزات عالم الغیب نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم هم همین جمله را فرمودن، من در روز قیامت میگویم اون چی که برادر صالح من عیسی گفت، من هم میگویم که فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیهم و انت علی کل شیء شهید. زمانی که میبینم ادعی را میبرند به سوی جهنم، من میگویم که اینها یاران من بودند، اینها دوستان من بودند. به من گفته شد که تو نمیدانی که بعد از تو اینها چه کردند. اشاره به ارتداد مرتدین هست، اینها برگشتند، رفت. لذا من گفتم فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیهم و انت علی کل شیء شهید. معنیش اینه که من محمد هم مثل عیسی عالم الغیب نیستم. لذا عیسی علیه السلام جوابی میده که این جواب در 5 بخش است. اکنون عیسی میگه ان تعذبهم فانهم عبادک، بار اله اگر آنها را عذاب بدهی، آنها را شکنجه بدهی، فانهم عبادک، همانا آنها عباد تو هستند. یعنی عباد تو هستند معنیش چیه؟ یعنی اونها بنده اند، اونها خدا که نیستند، اونها قدرتی ندارند، اونها قدرتی ندارند. ای لم یلحقک بتعذیبهم اعتراض،
بار الها با تعذیب اونها هیچ کسی اعتراض نخواهد کرد، به طرف شما اعتراضی متوجه نخواهد بود. چرا؟ لأنك المالک المطلق لهم، تو مالک مطلق اونها هستی، بنده تو هستند. بنده اختیاری ندارد، اختیار مال کیه؟ معبود، مال مالک هست. روح المانی این را گفته. و در جای دیگه می فرماید لم یلحقک عجز بذالک، خدایا اگر بخوای عذاب بدی عاجز نمیشی، ولا استقباح، این قبیح و ناپسند هم نیست، مذموم و بد هم نیست. چرا؟ فإنك القوی القادر، زیرا تو قوی هستی، تو قادر هستی على جمیع المقدورات، بر هر چی قدرت داری. لذا فإنهم عبادک معنیش این است که خدایا اگر اینها را عذاب بدی بندگان تو هستند. خب عار نیست، عیب نیست، تو مالک هستی، تو اختیار داری. و دیگه این که فإنهم عبادک، بنده هستند، خدا که نیستند که العیاذ بالله تو عاجز بشی. فإنهم عبادک، بندگان تو هستند، تو میتوانی، تو قادری. اما و ان تغفر لهم فإنك انت العزیز الحکیم، اگر آنها را ببخشی فإنك، باز هم تو، انت العزیز، تو غالب هستی، تو میتوانی، الحکیم، کارهای تو مملو از حکمت است. یعنی من کار ندارم، این در واقع تبری از شفاعت است. من سفارش نمی کنم، بندگان تو ان، تو مختار کلی. الله تعالی می فرماید پس من بندگانم را سود می رسانم، اما چه بندگانی را؟ هر بنده اینا بشارت. قال الله فرمود هذا یوم ینفع الصادقین صدقهم، این روزی هست که به صادقین صدق آنها نفع میرساند. کسانی که در دنیا با صداقت زندگی کردند، با راستی زندگی کردند، صداقت اونها را نفع میرساند. بیان نفع، لهم جنات، بنویس بیان نفع، چه نفعی به اونها میرساند؟ رب العالمین میفرماید لهم جنات تجری، برای آنها باغاتی هست، این جنت جسمانی هست، برای آنها باغاتی هست که تجری من تحتها الانهار، جاری هست از زیر کاخهای آن، قصرهای آن، ساختمانهای آن، نهرها، خالدین فیها ابدا، همیشه در آن جنت به صورت ابد و دائم میمانند. و بعد از اون جنت جسمانی جنت روحانی. الله می فرماید رضی الله عنهم و رضوا عنه، الله از آنان راضی بوده، راضی شده، و رضوا عنه، آنها از الله هم راضی می شوند. اونها را الله تعالی چنان نعمتهایی میده که آنها راضی و خرسند میشه. الله می فرماید ذالک الفوز العظیم، این رستگاری بسیار بزرگ هست. ذالک یعنی فضیلت جنتین، هر دو جنت، یکی جنت جسمانی، یکی جنت روحانی، یکی رضای الله، یکی جنتی که انسان حاصل می کند. الله می فرماید رستگاری بزرگ این هست. و در آخر سوره، آخرین آیه سوره، الله عزوجل دلائل قدرت خودش را بیان می فرماید. خلاصه این آیه هم چی هست؟ نفی شرک فی التصرف، یعنی تصرف و قدرت و مدیریت کل فقط مال الله است، برای هیچ کسی نیست. لله شما خواندید که مقدم شده، تقدیم مفید حصر است. شما بنویسید پایین لله، لا لعیسی و امه. این ملک متصرف بودن و مدبر بودن مال خداست، اختصاص به الله دارد، نه عیسی و مادرش. لله ملک السماوات والارض
فقط و فقط برای الله پادشاهی آسمان ها و زمین، تدبیر تصرف آسمان ها و زمین و ما فیهن، آنچه که در آسمان ها و زمین هست. علت چیه؟ علت اینه که و هو علی کل شیء قدیر، آن ذات بر هر چیز قادر هست، بر هر چیز توانا هست. او می تواند هر کاری را بالا و پایین بکند، رتق و فتق بکند، به کسی بده به کسی نده. لذا الله تعالی در اختیار او هست تدبیر و تصرف. صدق الله مولانا العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين، أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين، نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين، في حفظه تحلو الأمور، ما خاب من يرجو المعين، نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين، بدلائل النور المبين. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين.